ساکنان کلوب چند سال است که از سیل آسیب می‌بینند. این آفت طبیعی جانها را هم می‌گیرد. با نظرداشت این مقامات تصمیم گرفته‌اند امسال در شهر بلندگویک‌های بانگ خطر نصب کنند. این تجهیزات مهم تاکنون در کلوب وجود نداشت. در صورت نصب مقامات می‌تواند مردم را از خطر سیل آگاه کنند. و امروز ما شما را میگم که در سال 23 از اول سال ما یک تشکیلات اقتصادی سیستم آگاه کنی اولین درجه را ما برای میمونیم که سیستم اولین درجه آگاه کردن اهالی در همون حالت سر زدن و آمدن سیل. نصب سیستم بانگ خطر نه تنها در کلوب بلکه ناحیه‌های شمس‌الدین شاهین و مومن‌آباد به نقشه گرفته شده است. کلوب در منطقه جایگیر است که از چهار طرفش رودخانه و نهرها جاری می‌شوند. برای همین اول باید در کلوب سیستم هشدار از فلاکت را نصب کنند. سیستم ها را با کمک سازمان ملل متحد به دست آورده اند. این ما هم پیشنهاد کردیم که خطر سالهای اخیر نشان داد که شورسوی و دیوانسوی خطری بسیارتر ایجاد کرده، یعنی نوبت سه تا هستند: تبلای، شورسوی، دیوانسوی بر شهر کلوب تهدید از یک بلندی یعنی مجروی تیز کاتیمیا نمیره. میگه ما لایحه‌مون برآمدن نمیتونیم، خیلی لایحه داریم. در کلوب تاکنون 262 منطقه خوفناک و آسیب پذیر در برابر فلاکت‌های طبیعی ثبت شده است. محض در همین منطقه ها مردم ضرر و آسیب می‌بینند. ماه می سال 2021 سیل در کلوب 6 نفر را کشت و 10 خانه را ویران کرد. محمود جان رحمتزاده، آزادی، کلوب.